سلام علیکم بینندگان عزیز ارجمند و دوستان گرامی. خانم ما در آرامگاه و بالای خاک استاد ابو علی ابن سینا هستیم و فاتحه براشان میکنیم. فاتحه ما همین دانش کس را سیخ دادن است. ما وقتی که دانش مرحوم را استاد را در زندگی خودمان عمل میکنیم، ما فکر میکنیم همین براش هم وقت دعا میشود. استاد ابو علی ابن سینا دنیا گذاشتن، میراث برای ما مال و ملک نگذاشتن. برای ما بهترین گنج و به قیمتترین چیز علم و دانش و هنر گذاشتن که امروز ما وارثان چنین استادان و خصوصا استاد ابو علی ابن سینا هستیم که در کشور خود با هنر علم و دانش استاد کار میکنیم، پیشروی میکنیم. فکر میکنم همین هدیه است و دعا فاتحه است برای روی استاد. روحشان شاد باشند. سلام دوستان عزیز.